بالاخره لینوکس یا ویندوز، کدوم یکی از اینا بهترن برای امنیت، برای دفاع کردن و برای هک کردن؟ امروز میخوایم به این موضوع بپردازیم، ببینیم که جواب تمامی این سوالها چیه. با من تا آخرین برنامه همراه باشین، چون آخر برنامه میخوایم در مورد موضوعات دیگه‌ای هم با هم دیگه صحبت کنیم. دوستان عزیز سلام، خیلی خوش اومدین به کانال نگار ویژه. با قسمتی در خدمتتون هستم، قسمتی که شاید برای خیلی سوال بوده که ما چرا توی ویندوز کار میکنیم، توی لینوکس کار نمیکنیم و اینکه اصلا کدوم یکیشون بهتره، لینوکس یا ویندوز. امروز میخوایم با 10 تا از تفاوت‌های اصلی ویندوز و لینوکس با همدیگه یک مروری داشته باشیم و بخونیم و بررسی بکنیم تا ببینیم که در آخر کدوم یکیشون به درد چه کاری میخورن. تا آخر این قسمت با من همراه باشین، چون در آخر برنامه میخوام که یک تیپ شخصیتی رو بهتون معرفی بکنم. وقتی که کامنت ها رو بخونیم بهتر متوجه میشین. بدون معطلی بریم سراغ 10 تا تفاوت ویندوز و لینوکس. خب مورد اولشون قیمت و مجوز. ویندوز یک نرم افزار اختصاصیه، به این معنی که کاربران برای داشتن حق استفاده باید مجوزش رو خریداری بکنن. البته خب خیلی از کشورها به غیر از ایران، چون ما هممون کرک شده‌شو استفاده میکنیم و از خیلی از فیچرهاش هم به تب نمیتونیم استفاده بکنیم، ولی به هر حال لینوکس یک منبع باز و رایگانه. یعنی مهم نیستش که شما کجا زندگی بکنید و تحریما روش اصلا اثری نداره. هر جای دنیا که زندگی بکنید میتونید از لینوکس راحت استفاده بکنید و بدون هیچ هزینه اضافی میتونید روی تمامی دستگاهاتون توی خونتون، شرکتتون استفاده بکنید. ولی ویندوز اینطوری نیست. حتما باید برای یک تعداد محدود و اشتراک داشتن ازش استفاده بکنید. یکی از قسمت‌های خوبی که میشه گفت برای لینوکس هست و برای ویندوز نیست همینه که موقعی که شما میخواین لینوکس استفاده کنین، اصلش رو استفاده میکنید توی تعداد بالا، ولی اگه بخواید ویندوز رو توی تعداد بالا استفاده کنید، مخصوصا توی ایران، باید کرک شده باشه. این یعنی چی؟ یعنی راه هک شدن و نفوذ بهش ساده تره. تشخیص سخت افزار و سازگاری، قسمت دوم. در طول سالها لینوکس به طور قابل توجهی آگاهی سخت افزاری خودش رو بهبود بخشیده. ولی در مقابل ویندوز از پشتیبانی سخت افزاری گسترده‌ای برخورداره. این یعنی چی؟ یعنی وقتی شما می‌خواید یک نرم افزاری رو نصب بکنید، به صورت خیلی اتوماتیک ممکنه که لینوکس بخواد اونو باهاش مچ بکنه و ازش استفاده بکنه. قطعا ویندوز هم یه همچین قابلیتی داره، یعنی شما میتونید تمام نرم افزارا رو روش راحت نصب بکنید و استفاده بکنید. ولی برای بعضی از برنامه‌های اختصاصی شما لازمه که یک درایور خاصی هم روش دستی نصب بکنید، یعنی به صورت 100% اتوماتیک این اتفاق برای ویندوز نمیفته که برای لینوکس میفته. قسمت 3، مدولار بودن و سفارشی سازی. حالا ماژولار و هر چیزی هست کاری نداریم. ویندوز یک سیستم عامل نسبتاً سفت و سخت از نظر شخصی سازیه. ببینید وقتی که داریم همین جمله رو میخونیم، شما باید متوجه بشین که وقتی میگه نسبتاً سفت و سخت برای شخصی سازی، یعنی که تمامی ویندوز ها شبیه همدیگن. هیچ ویندوزی نمیبینی که بگی من ویندوزم با ویندوز تو فرق میکنه، ویندوزی که من استفاده میکنم یک ورژن خاصیه، ویندوزی که تو داری استفاده میکنی اون ورژن نیست و فلان باگو داره و اینا. این نشون میده که ما برای یک دستیابی به ویندوز، استفاده کردن از فایل ها و هر چیز دیگه ای خیلی راه ساده تری رو در پیش رو داریم تا لینوکس. در ادامه با هم میبینیم در لینوکس کاربران میتونن ترجیحات خود را از میان طیف گسترده از توضیحات، محیط‌های دسکتاپ و سایر اجزای سیستم انتخاب بکنن. ماژولار و قابل تنظیم بودن لینوکس از انعطاف پذیری قابل توجه بهره میبره. این یعنی چی؟ یعنی همون صحبتی گفتم، لینوکس من ممکنه با لینوکس تو فرق داشته باشه. هر کدوم از لینوکس ها میتونن طبق اون کاربری که ازش استفاده میکنن فرق بکنه. پس ما با یک طیف گسترده از لینوکس در تماس هستیم. خب شما به عنوان یک هکر کدوم انتخاب میکنیم برای اینکه بخوایم بهش وارد بشیم؟ قطعا ویندوز راحت تره. همین چیز شبیه همدیگه است. بریم قسمت 4 که میرسیم به اصل داستان، امنیت. لینوکس به طور پیش‌فرض سیستم امن‌تری نسبت به ویندوز در نظر گرفته میشه. منطقی هم هست. ساختار مجوزهای دقیق
و محبوبیت کمتر آن به عنوان یک هدف بالقوه آن را کمتر آسیب پذیر میکنه. یعنی چی؟ یعنی موقعی که شما بحث اینو داری که بخواید به لینوکس حمله کنید یا ویندوز، میبینید تعداد افراد کمی هستن که از لینوکس دارن استفاده میکنن. در مقابل تا دلت بخواد ویندوزی هستش که داره توی تمامی قسمت‌ها ازش استفاده میشه. شرکت‌ها، کارخونجات کوچیک و بزرگ، افراد شخصی تو خونه هاشون، هر جایی که شما فکرشو بکنید ویندوزی هن تا اینکه بخوان لینوکسی باشن. خب کی میاد بره سراغ لینوکس برای یک طیف کوچیک از جامعه؟ قطعا ویندوز انتخاب میکنن. نکته دیگه هم که میگه اینه، میگه کاربران لینوکس به ندرت آنتی ویروس نیاز دارن، در حالی که در ویندوز به دلیل توزیع گسترده و همچنین معماری پر از ویروس و بدافزار ما نیاز داریم که آنتی ویروسمون رو همیشه به روز نگه داریم، ازش استفاده بکنیم و روز به روز همزمان با افزایش ویروس ها آنتی ویروسمون هم باید آپدیت باشه. این یه کار اضافیه توی ویندوز. مورد 5، ساختار دایرکتوری. ویندوز از ساختار دایرکتوری و جدا کننده پوشه های معکوس یا بک اسلش استفاده میکنه، ولی در مقابل لینوکس ساختار دایرکتوری یا جدا کننده یک کلاسیک پوشه رو، یعنی همون اسلش رو استفاده میکنه. این یه ساختار کوچیکیه که شاید در ظاهر بهش اهمیت ندیم، ولی موقعی که شما دارین یک کدی رو مینویسین، یک برنامه مینویسین، حالا در 2-3 تا برنامه آینده موقعی که میخوایم در مورد امنیت ویندوز صحبت بکنیم و یه سری از فایل‌ها رو هاید بکنیم، قشنگ این اسلش و بک اسلش رو متوجه میشین که چقدر میتونه مهم باشه و چقدر میتونه تعریف یک ساختار یک کد رو تغییر بده. بریم قسمت 6، قسمت سیستم فایل و مدیریت دیسک. ویندوز در درجه اول با سیستم فایل های NTFS و EXFAT استفاده میکنه و کار میکنه. مدیریت دیسک و پارتیشن بندیش رو میتونه از طریق ابزارهای گرافیکی مثل دیسک منیجر کنترل کنه و انجام بده. از طرف دیگه لینوکس مقدار دستش بازتره، با فایل های بیشتری کار میکنه مثل ext4، btrfs یا xfs. مدیریت دیسک لینوکس انعطاف پذیری بالاتری نسبت به ویندوز داره، به همین راحتی. یعنی اصلا نمیخواد به این چیزایی هم که گفتم توجه بکنین که فکر کنین خیلی تخصصیه. مدیریت دیسک لینوکس راحت‌تر و انعطاف پذیرتره. بریم سراغ قسمت 7، مدیریت سیستم در ویندوز اغلب از رابط کاربری گرافیکی با ابزارهای مانند کنترل پنل و تنظیمات استفاده میکنه. افزایش سطح دسترسی یا همون امتیاز از طریق گزینه ران از ادمنستریتوره، یعنی همین که میزنی ران از ادمنستریتور یا علی مدد شروع میکنه کار کردن بدون رمز عبور. ولی در لینوکس موقع شما میزنید سودو، حتما باید، یعنی سودو موقع میخواین سطح دسترسی رو ببرین بالا، حتما باید پسورد هم بزنید. بدون اون اصلا امکان پذیر نیستش که شما بخواید سطح دسترسی کاربری رو بالا ببرین. قسمت 8، پشتیبانی از نرم افزار و بازی‌های ویدیویی. خب خیلی اصلا ببینیم که بخوایم بخونیم خیلی معمول و مشخصه که لینوکس همچین قابلیتایی نداره که برای بازی‌های مختلف بخواد سیستمش راه انداز باشه و کارتون رو جلو ببره. ویندوز این قابلیت رو داره که شما برای تمامی بازی‌ها، مثلا یه سری از بازی‌هایی که توی کنسول هم انجام میشه توی ویندوز شما میتونید انجام بدید و اجرا بکنید. یه خوبی داره برای کسانی که دارن واقعا بازی میکنن، میتونن بازی‌های گروهی و اینترنتی ازش استفاده بکنن. یه خوبی هم برای هکره داره، هر چقدر شما دسترسی بازتری میزنین برای مردم و اون ورودیایی که وارد کامپیوترتون میشه و میخواید ازش استفاده بکنید و راحت‌تر بخواید با محیط بیرون در تماس باشین، خب اون سمت هکر هم نشسته، اونم راحت دسترسی میتونه به کامپیوتر شما داشته باشه. این بسته بودن لینوکس یه مقدار بیشتر به امنیتش کمک میکنه، ولی خب موقعی که شما ویندوز میخرین یا یک پی سی میگیرین که توی خونه است، قطعا میخواین باهاش کارهای دیگه هم انجام بدین. حالا به غیر از بحث فیلم دیدن و هر کاری که کار تخصصیتون هست، بازی هم میتونه یکی از کاره باشه که با کامپیوترتون میخواین انجام بدین. خب قطعا ویندوز اینجا برتری داره، هم برتری هم نقطه ضعف که بهش هم پرداختیم. قسمت 9، توزیع و بروزرسانی نرم افزار. در ویندوز نرم افزار به طور کلی از طریق فایل‌های اجرایی نصب میشه که به صورت جداگانه در وبسایت‌ها یا از طریق فروشگاه‌های برنامه دانلود انجام میشن. بروزرسانی این برنامه‌ها باید هر کدام به صورت جداگانه مدیریت بشن. آره، ما باید هر کدوم جدا جدا شروع کنیم برنامه‌هاشون رو آپدیت کردن
بعضی وقتا از یه سایت جانبی کمک بگیریم، بعضی وقتا از سایت‌هایی ما باید استفاده بکنیم که اصلا هیچ ربطی به مایکروسافت ندارن. خیلی از ماها از سایت‌های ایرانی استفاده می‌کنیم برای آپدیت کردن و کرک بعضی از نرم افزارها. ما این همبستگی رو در ویندوز نمی‌بینیم، اما در لینوکس اکثر نرم افزارها با استفاده از یک مدیریت بسته راحت میتونن به روزرسانی بشن و دیگه نیازی نیستش که شما برین سراغ تک تک نرم افزاراتون. خیلی راحت تره. این یک پارچگی که در لینوکس هست و در ویندوز نیست باز هم باعث میشه که امنیتش یه مقدار بره بالاتر، چون که شما دیگه نیاز نیست برای آپدیت به هر جای سر بزنید، هر فایلی رو دانلود بکنید. بریم قسمت 10. یه مقدار بحث فلسفه و اجتماع، شاید از کامپیوتر بیاد بیرون. ویندوز توسط مایکروسافت با یک فلسفه متمرکز بر کاربر نهایی end user یا یک رابط گرافیکی یک پارچه توسعه یافته. کاربران ویندوز از پشتیبانی رسمی و یک جامعه بزرگ بهره میبرند که با این حال هیچ ارتباطی با لینوکس نداره. بر اساس یک فلسفه منبع باز که توسط یک جامعه جهانی پشتیبانی میشه، لینوکس از نقش حیاتی کاربران خود در پشتیبانی و نوآوری سیستم بهره میبره. خب ما یک ویندوزی داریم که از یک جایی داره همیشه ساپورت میشه و ما میدونیم که همیشه یک مایکروسافتی هست که ویندوزی هم هست، ولی توی لینوکس اون مردم هستن که برای بروز کردن، برای آپدیتش و برای کمک به حال همدیگه هی دارن این سیستم عامل رو بروز میکنن و یه جوره میشه گفت پشتیبانی میکنن. پشتیبانیشون توی همین حمایتیه که مردم از همدیگه دارن سیستم عامل بهتر کار بکنه و یک جوره میشه گفتش که لینوکس همین بشه که الان هست. ولی توی ویندوز هر کاری که مایکروسافت کرد ما باید بگیم که باشه چشم. خب شاید الان متوجه شده باشین که چرا من دارم از ویندوز استفاده میکنم و از لینوکس استفاده نمیکنم، چون که اگر شما بخواید کاری رو بر اساس لینوکس در یوتیوب نشون بدین که یک مقدار بحث امنیتی داره، هک باشه، نفوذ باشه و این داستانا، خب خیلی راحت یوتیوب متوجه این محتوای شما میشه و میدونه که این محتوا 100% ممکنه که مخرب باشه. ولی توی ویندوز قضیه فرق میکنه. این نوع تفکر هست و کاری که ما داریم میکنیم این که بحث این که وقتی شما دارین توی ویندوز نفوذگری رو آموزش میدید، امنیت رو آموزش میدین، به خاطر اینه که توش خرابی زیاده و این تفکر در یوتیوب هست که ما داریم یه مقدار کمک میکنیم برای حفظ اطلاعات و امنیت شما. به خاطر همین یوتیوب یه مقدار با قسمت ویندوز نرمتر رفتار میکنه. این توضیح رو دادم که الان بریم سراغ کامنت هامون، کامنت هایی که هفته پیش عزیزان برامون گذاشتن. بریم سراغ کامپیوتر بهتون بگم داستان از چه قراره. خب ما هفته پیش در مورد نفوذ به کامپیوتر صحبت کردیم تو کمتر از 10 دقیقه. من واقعیتش میگذارم از کامنت هایی که لطف کردن و یه جوری میشه گفت محبتشون رو به ما نشون دادن. میخوایم به البته خب از بعضی از این کامنت ها هم نمیشه گذشت که میخوام به بازی کثیفشون ادامه بدم، ولی بریم سراغ یک سری از کامنت ها که چیزهای جالبی رو میتونه به ما آموزش بده. اول از همه این که بریم سراغ یه همچین کامنتی که برامون گذاشتن. راه آسون ترش اینه که از فلان استفاده بکنیم. خب ببینید وقتی شما میگی راه آسون ترش، یعنی من باید راه آسونه رو بلد باشم که بپردازم به راه آسون ترش. وقتی من تا حالا توی این کانال در مورد همچین موضوعی صحبت نکردم، چجوری میتونم از راه آسون ترش صحبت بکنم؟ وقتی شما دارین توی یک کانال آموزشی بحثی از یک قسمت، یک نفوذگری، هر چیزی صحبت میکنید، مثلا اینه که من بیام الان در مورد قسمت‌های بعدی دیداس صحبت بکنم، برنامه 2-3 هفته دیگه‌مون یه قسمت خاص از دیداسه. خب وقتی شما دیداس رو نشناسید، ندونید اصلا مکانیزم حملش چیه، قسمت بعدیش از کجا میخواید بفهمید؟ کامنتش باز خوب بود، یعنی اومد یه چیزی بیشتر یاد داد، ولی خواستم به شما این نکته رو بگم که آره همیشه یک راه آسان‌تری هست، ولی پله به پله. یعنی ما باید اول بدونیم چه اتفاقی قراره بیفته، چه اتفاقی افتاده
ماها چه کار کردیم، چه رد پای جا گذاشتیم که بعداً بخوام بگیم که آها این اپلیکیشن، این نرم افزاره به این درد میخوره. بریم سراغ بعدی. این نکته بود، زیاد با علی آقای SH کاری نداریم. بریم سراغ اینجا که من یه مقدارم با این دوستمون صحبت کردم و کلکل بیشتر. من اینم باز میکنم که هم شما خواستین استوب بکنید روی ویدیو و شروع کنید متنایی که مسیجایی که به هم داریم رو بخونید. نوشتن که اولا یوتیلمن نه اولتیمن. این چیزی که من توی تلفظ بهش گفتم اومدن ایراد گرفتن. اون که منظورته اسپایدرمنه. یه طنزی هم ریختن. من اول اینجا یه استوب بکنم، یه آهنگی رو براتون پخش بکنم که بعد شروع کنیم با هم دیگه صحبت کردن. اینو با هم گوش بکنیم. هرچند میدونم همینم سرنخ میکنن، نشستم با مغز خراب و هر لحظه تو فکر که تو رو له کنن. یه گله اهل کوفه، اونا که فقط میرن به دنبال حاشیه و خب اصل هدف فقط فروپاشیه. ها چیه؟ نکنه میخوای بگی فقط، نه فقط، ببین به همه میگن حاشیه. آره، فقط و فقط اصلا مهم نیست. بارها من توی این ویدیوی اولم گفتم به خاطر اینکه توی فرانسه زندگی میکنم، بر اساس عادت دیگه همونو میگم میرم دیگه. این برام مهم نیستش که بخوام فرانسویشو تلفظ کنم یا انگلیسیشو. چیزی که همون اول به چشمم بخوره رو میگم میرم، چون بحث من بحث محتواست، نه بحث این که بخوام براتون با سطح آیلتس مثلا 6 و 7 صحبت بکنم. من دنبال محتوای بهترم به جای اینکه بخوام قروفر بیام و در مورد موضوعاتی صحبت بکنم که اصلا هیچ ربطی به کانالمون نداره. مهمه که شما بفهمین اصل موضوع چیه. حالا من بگم دیداس، دیدوس، هر چیزی که هست، مهمه که شما بفهمید اون حمله مکانیزمش چیه. وقتی که گوشیتون، کامپیوترتون تو اون شرط افتاد، بگید که این دیدوس است. حالا یکی میگه دیدوسه، که میگه دیداس، اصلا مهم نیستش که. من اینجور آدم‌ها رو بهش میگم آدم‌های کارتابلی. چرا؟ چون که شما وقتی شروع میکنید از یکی انتقاد کردن، قبل شما باید خودتون چیزی برای ارائه داشته باشین، نه اینکه صرفا روز به روز بلند شین کارتابلتون رو باز کنین به اینکه خب برم برای این همچین کامنتی بذارم، برم برای اون همچین کامنتی بذارم. و اولین کامنت هم چی باشه؟ این باشه که تلفظ درست هست یا نیست. اصلا مهم نیست بحث تلفظ. تو بخش آموزش مثل همون بحث دارک وب و دارک وبه. مهم اینه که طرف بفهمه که دارک وب کجاست. حالا میخواد بهش بگی دارک وب یا بهش بگی دارک وب. تو قسمت بعدی اومده نوشته که من بهش حالا سری صحبت ها گفتم کردم و بهش گفتم که مثلا معلم بازیتون، همین که بحث معلم رو انداختم خیلی جالبه. نوشته که برای من معلمم حاضر نیستی که با حوصله بخونی. یعنی همون اول دوست داشت که بهش بگی معلم. خب اینو من برای این نوشتم که الان میام به شما توضیح بدم که همچین آدم‌هایی که دوست دارن از شما ایراد بگیرن و خودشون بی محتوا، بذارین همون اول فکر کنن که راست میگن. یعنی وقتتون رو با این آدما تلف نکنین. بعد میدونین مشکل بعدی چیه؟ این که طرف فکر میکنه که خب تو سال 2024 همچین موردی جواب میده یا نمیده. یعنی اگر ما سال مثلا 1980 با هم دیگه می اومدیم در مورد این موضوع صحبت میکردیم اوکی بود. الان که داریم صحبت میکنیم اوکی نیست. چرا؟ چون تو این سالهای اخیر دیگه همچین سیستمی جواب نمیده. چی میشه به این آدم ها گفت؟ اینکه امنیت در تمامی زمانهای مختلف، در تمامی تنوع و حملات مختلف قابل استفاده است. یعنی اصلا هیچ حمله نیستش که بگیم مثلا اسکوئل اینجکشن مال دهه 90، دیداس مال دهه 2000 مثلا. این چه نوع حرفیه که طرف میاد میزنه که در سال 2024 فلانو بسار؟ این نشون میده که از چقدر بهره هوشی کم و بیسوادی رنج میبره. اینکه هنوز نمیدونه شما میتونی با سوشیال انجینیرینگ، مهندسی اجتماعی 90% راه رو برای دریافت اطلاعات برید. اصلا نیاز نیستش که کارهای خاص و خارق‌العاده انجام بدید. همون چیزی که بهتون اول گفتم، بهترین کار اینه که جواب این افراد رو همون اول با اینکه شما استاد و معلم هستین بله درست میگین بدیم و بگذاریم. بریم با هم دیگه نگاه بکنیم ببینیم که یه همچین آدمی چه حرفی برای گفتن داشته. 12 سال پیش، 3 سال پیش
بزرگترین دغدغش این بوده که تتلو در مورد استاد شجریان چی گفته. بعد همچین آدمی بخواد بعد از حدود 200 تا ویدیو ایرادی بگیره، ایراد بنی اسرائیلی که میگن همینه، و اینکه بگه که آره این نیست اونه. همچین آدمایی تو زندگیتون خیلی پیدا میشن و فقط بهشون توجه بکنین که ایراداشون از چه قسمتایی داره میاد. من از خدامه کسی که میخواد از من ایراد بگیره یه کسی باشه که استاد این کار باشه. ببینید من خودم موقعی که زمان دانشگاه درس میخوندم کسی استاد من بود که نفوذ به کارت‌های سوخت از وظایفش بود و تست نفوذ اونا جزو از وظایفش بود. موقعی که با استاد ملکیان کار میکردم و صحبت میکردم کسی بود که دیگه اصلا نیاز به تعریف نداره، عمق امنیت رو دیده بود و داشت برای ما از تجربیاتش میگفت. با مستمع که صحبت میکنم به عنوان که از اساتیدم و افتخار داره که باهاش ویدیو بگیرم، کسیه که اگر شما بهش یه کامپیوتر بدید، یه موبایل بدید که دسترسی داشته باشه به خیلی از چیزها، مثل چی؟ مثل همون شارژر فرودگاه، براتون کارهایی انجام میده که میگه اصلا باورم نمیشه با این موبایل من چه کارهایی میتونستم انجام بدم. وقتی که این افراد بخوام از من ایراد بگیرم، بخوام با من چالش داشته باشن، من یاد میگیرم حتی اگر دشمنم باشن. این باعث میشه که من پیشرفت کنم. این جور چیزا باعث نمیشه که من بخوام خودم رو درگیرش بکنم و اینکه اصلا بخوام بهشون توجه بکنم. فقط از قسمت کامنت و جاهای دیگه استفاده میکنم به عنوان یه حالت سندباکس که بیام با شما صحبت بکنم که اینجور آدما که تو جامعه پیدا میشن و بعد چجوری باشون رفتار بکنیم و کجای دلمون بذاریم. وقتتون نمیخوام بگیرم، فقط این که اینجور آدما رو بذارین در حالت طبیعی خودشون در طبیعت رها باشن. خب دوستان عزیز، خیلی ممنونم که تا اینجا برنامه با من همراه بودین. خودتون میدونین که مثل همیشه خیلی سپاسگزارم از این که ما رو حمایت میکنین، کامنت میذارین و اینکه ویدیوهامون رو تا آخر نگاه میکنید. امیدوارم که این ویدیو تفاوت‌های ویندوز و لینوکس براتون مفید واقع شده باشه و اگه شما فکر می‌کنید تفاوت‌های دیگه هم هستش که در این برنامه من نگفتم و قسمت کامنت‌ها شما بگین و قسمت بعدی حتما اونا رو با هم دیگه مرور میکنیم و میخونم که چه تفاوت‌هایی هست که ما ذکر نکردیم و شما به اونها اشاره کردید. مراقب خودتون باشین. برنامه بعدی میبینمتون. خداحافظ.